زندگی وجه مشترک همه آدم هاست. به تحلیلی درباره زندگی بپردازیم، به بیان جایگاه زندگی در دین، به حرفایی که دین برای زندگی داره بپردازیم تا نتونن مردم رو به این سادگی دو قسمت کنن: کسانی که به زندگی بیشتر میپردازن، کسانی که به بندگی بیشتر میپردازن. این تقسیم شومیه، تقسیم نابود کننده ایه. کسانی که بیشتر به بندگی میپردازن افتخار نکنن جزو این گروهن و جزو گروهی نیستن که به زندگی بیشتر میپردازن. اساساً این دو گروه شدن خلائق هم به بندگی لطمه میزنه هم به زندگی. ما نباید خوشحال باشیم که ما جزو کسانی هستیم که بیشتر به بندگی میپردازن. الحمدلله، انگار گلیم خودتو از آب بیرون بکشی روی سعادت خواهی دید. ما میخوایم از زندگی شروع بکنیم ولی از کلیات زندگی شروع میکنیم. مثلا زندگی چی هست؟ بعد میفرماید و من اعرض عن ذکری فان له معیشة ضنکا. آدم، هر کسی از ذکر من دوری کنه، مفسرین میفرمایند اینجا ذکر من یعنی همون هدایت، یعنی دین من، یعنی قرآن من، یعنی وحیی که میفرستم، یعنی مجموعه راهنمایی هایی که میدم. نه و من اعرض عن ذکری یعنی این که هر کی سبحان الله نگه، الحمدلله نگه، نمیدونم نماز نخونه. فقط اونها هم ذکر هستن، اونها هم آثار بسیار بالایی در زندگی انسان دارن. وقت اینجا خداوند متعال تصریح میفرماد اگر از هدایت من فاصله بگیریم زندگی دچار سختی خواهد شد. در برخی از روایات هست معیشت ضنکا فشار قبر رو هم در بر میگیره. علامه طباطبایی میفرماد عالم برزخ هم جزئی از زندگی ماست. به همین دلیل در روایت امیرالمؤمنین علی علیه السلام میفرماد معیشت ضنکا یعنی فشار قبر، ولی معیشت ضنکا یعنی همین زندگی معمولی، اینها رو هم در بر میگیره. زندگی سخت خواهد شد بدون دین، بدون ذکر، بدون یاد خدا، بدون بهره‌گیری از راهنمایی های خدا. ببخشید من میخوام کمی غیر معنوی صحبت کنم. ما میخوایم زندگی مادی خودمون رو سهل کنیم. چرا باید زندگیمون سخت باشه؟ چرا باید زندگیمون سخت باشه که به خاطر زندگی سخت دروغ بگیم، به خاطر زندگی سخت خساست به خرج بدیم، به خاطر زندگی سخت بد اخلاقی بکنیم، به خاطر زندگی سخت کم فروشی بکنیم؟ چرا باید زندگی ما سخت باشه؟ رفقا فکر نکنن سخت‌ترین قسمت دینداری نماز شب خوندنه که ما توفیق پیدا نمی‌کنیم بیدار شیم برای نماز شب. فکر نکنن اوج قله دینداری این هستش که یه عبادتی رو خوشگل انجام بدیم. نه، عبادت که همون قدم‌های اول اگر خوشگل بتونیم انجام بدیم. اون اوجی که هنوز دینداران بهش نرسیدن اینه که با دین زندگی خودشون رو آباد کنن. دینداران وقتی میخوان ناراحت باشن از خودشون، میخوان استغفار بکنن از اینکه دینداریشون نتیجه نداده در زندگیشون، باید استغفار بکنن. اهل بیت از ما خواستن ما وقتی میخوایم حقیقت دینمون رو به نمایش بگذاریم در متن زندگی این کار رو بکنیم، نبریم جلو مردم نماز خوشگل بخونیم دل مردم رو ببریم. در متن زندگی باید به خدا رسید. ما امروز برای جلب توجه مردم عالم راهی جز نشان دادن یک زندگی بهتر داریم؟ نه. سوال خودم رو تغییر میدم. شما برای اینکه جوانهاتون جذب فرهنگ غرب نشن، جذب زندگی ملحدانه نشن، راهی جز بهتر کردن زندگی خودتون دارید؟ اگر ما بهتر زندگی بکنیم هم نسل‌های بعد حقانیت کلام ما رو، راه ما رو پی میبرن و هم دیگران. رفقا آدم تو زندگی بهتر میشه.
اصلا آدم میشه. تو زندگی بهتر میشه بندگی کرد. ما زندگی بهتر رو این میبینیم.